بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و من کلام الله صلی الله علیه و آله الدال علی الخیر کفاعله. این اهمیت مشورت دادنهای درست و خوب و دلسوزانه رو نشان میده. کسی که کسی را به کار خیری دلالت بکند مثل خود اون کسی است که کار خیر را انجام داده است. یعنی همون اندازه که اجر و ثواب و برکات و رحمت الهی بر کننده کار خیر متوجه می شود و نازل می شود، همون اندازه برای اون دلالت کننده و راهنمایی کننده هم وجود دارد. خب این نشان میده که چقدر اهمیت دارد که شما اگر طرف مشورت قرار گرفتید یا ابتداءً خودتون کسی را، مسئولی را، مدیری را، انسانی را به کار خیری دلالت کردید، چقدر این پیش خدای متعال ارزش دارد و اهمیت دارد. نباید این رو دست کم گرفت. اگر در جامعه این حالت به صورت نهادی و عمیق استقرار پیدا کند، خیلی جریان‌های خوب در میان مردم و در جامعه و در کشور پیش خواهد آمد که هر کسی نگاه کنه شما یک کار خیری است که خودتون میتوانید انجام بدید، خب اون رو انجام میدید. کاری است که شما نمیتوانید انجام بدید، تواناییش در اختیار شما نیست، قدرت قانونیش در اختیار شما نیست، فلان کس وزیر است، مدیر است، مسئول است، رئیس است، امکانات در اختیار اوست، میتوانه این کار رو انجام بده. شما فکر کنید، دقت کنید، تأمل کنید، کار رو، خیر را جستجو کنید، بیابید و این رو در مقابل پای او قرار بدید. این اهمیت این به همون اندازه است که اون کار خیر دارد. قاعدتاً نقطه مقابلش هم همین جوره که الدال علی الشر کفاعله. علی القاعده تو این روایت نیست، شاید از بعضی از روایات دیگر بشود این رو استفاده کرد. مشورت میدید کسی رو به یک عمل خلافی، به کار زشتی، به کار توطئه آمیزی، به کار مضری راهنمایی میکنید که میکننم. میبینید کسانی هی راه نشون میدن این کارو بکنید، اون کارو بکنید، با اهداف دنیایی پلید، نه دنیایی سالم، و او هم میره این کار رو انجام میده. این هم از همون قبیله علی القاعده.